سلام مجدد، من صالح سخندان هستم و این قسمت سوم از ویدیو آموزش روش چشمی برای طراحی دگرگون سه‌بعدیه. توی قسمت قبل روش چشمی رو باهاش آشنا شدیم، تکنیک‌های اولیه‌اش رو یاد گرفتیم و سعی کردیم یک شیء ساده مثل این رو روی کاغذ پیاده بکنیم به صورت دگرگون شده. توی فیلمی که قسمت قبل دیدید اما جزئیات طرح اضافه شده بود. اگر اون رو تمرین کرده باشید متوجه شدید که وقتی که میخواید جزئیات داخلی شیء رو اضافه بکنید یه مشکلی وجود داره. تا زمانی که مرز بیرونی شیءتون رو میخواید بکشید همه چیز آرومه، کنده ولی موفقیت آمیزه. احتمالاً رسیدید به چنین شیئی، یک مرز ساده که من اینجا پررنگش کردم برای اینکه شما ببینید. اما برای داخل شیء باید چیکار بکنیم؟ این موضوعیه که توی این قسمت میخوایم با هم تمرین بکنیم. قبل از هر چیز، اگه قسمت قبل رو یادتون باشه، برای تعیین محل دید گفتیم از هر ابزاری که دم دستتون هست استفاده بکنید، چون اون قسمت اهمیتش رو نداشت، چون میخواستیم فقط تمرین دیدن از محل دقیق زاویه دید نقاشی دگرگون رو بکنیم. این قسمت میخوام یه ابزار دستسازی که خودتون هم میتونید درستش بکنید رو بهتون معرفی بکنم. این یک صفحه شفافه که اینجا من از یک قطعه فلکسی استفاده کردم برای اینکه شکننده نباشه و مشکلی برام ایجاد نکنه. ولی اگر در دسترستون نیست از یه تیکه شیشه استفاده بکنید. با یه تیکه چوب مهارش کردم که روی سطح میزم اونجایی که میخوام نقاشی بکنم وایسته. کار دیگه ای که کردم مدرجش کردم به فواصل مشخصی که احتمالاً نیاز داره. من اینجا 2.5 سانت با فاصله های 2.5 سانتی مرزها رو مشخص کردم و مابین صفحه رو خالی گذاشتم برای اینکه گفتیم تعیین محل دید جزء ویژگی‌های اصلی یک نقاشی دگرگونه. این ابزار میتونه به ما کمک بکنه که به روش چشمی دقیق‌تر و صحیح‌تر انجام بدیم و اگر وقفه‌ای توی نقاشی اتفاق افتاد باعث نشه که مجبور بشیم از اول کار طراحی شروع بکنیم. مثل دفعه قبل روبروی خودمون قرار میدیم و از نقطه ارتفاعی که مورد نظرمونه مشخص میکنیم و تا انتهای کار با همون عملیات رو انجام میدیم. برگردیم سر شیء نمکدون که جزئیات داخلی رو میخواستیم بکشیم. اگه دقت کرده باشید یه شیئی ساده‌ای مثل نمکدون احتمالاً یه سری خطوط عمودی افقی و منحنی داره که ما میخوایم این رو پیاده بکنیم روی سطحمون. فرض میکنیم که توی وسط کار هستیم و شما توی نقطه دید دقیقتون مرزهای بیرونی نقاشی رو کشیدید. کاری که باید بکنید اینه که کاغذ و نقطه دید رو تغییر زاویه، تغییر اندازه ندید و کاری که باید بکنید تغییر جای شیءتون به نحوی که بیرون محوطه نقاشیتون باشه ولی تقریبا رو همون زاویه باشه. اینجا یکم تبحر طراحیتون بهتون کمک خواهد کرد که بتونید جزئیات داخلی شیء رو اضافه بکنید. من اینجا این کار رو انجام میدم و بعد از چند دقیقه با هم دیگه نتیجهش رو خواهیم دید. خب همونطوری که دیدید من تونستم با دیدن جزئیات این شیئی که میخوام نقاشی بکنم جزئیات رو روی تصویر اصلی به خاطر اینکه مرزبندی دور رو داشتم راحت تر پیاده بکنم. صبور باشید، تمرین بکنید، حتما نتیجه فوق العاده ای میگیرید. بریم سراغ موضوع بعدی. حالا این نمکدون ما، این شیء ما یک سایه ای داره، یک نور پردازی داره. چطور میتونیم سایه دقیق این نمکدون رو پیاده بکنیم؟ دو راه دارید. راه اول که خب راه ابتدایی و دم دستی تریه
اینکه همونطور که کنار شیءتون قرار گرفته نقاشی شما، از همون نقطه‌ای که دیدی که دارید شروع بکنید سایه رو به همون شکل جزئیات رو پیاده می‌کنید کپی بکنید. اما یه راه دقیق‌تر داره. اون راه دقیق‌تر چیه؟ تا اینجا فکر کنم متوجه شدید که این نحوه دیدن ما و پیاده کردن تصویر روی کاغذ یه چیزی شبیه کشیدن سایه جسممون روی کاغذه. بنابراین اگر ما کاغذ یا صفحه‌ای که داریم بچرخونیم طوری که جسممون رو روی محل اولیه خودش، یعنی جایی که نقاشی رو اول کار کشیدیم بذاریم و بعد نور رو از هر جایی که میخوایم بتابونیم بهش از همونجا به نقاشیمون نگاه بکنیم، شروع کنیم دوباره مجددا دور نقاشی رو، دور جسممون رو نقاشی بکنیم، عملاً انگار سایه اون جسم رو روی کاغذ کشیدیم. خیلی راحت مشخص بکنید نقطتون رو، به جسمتون خیره بشید. اینجا دیگه مهم نیست جسم حتما توی کادر باشه یا نه، چون که یک سایه‌ایه. سایه ممکنه سایه جسمتون بیرون کاغذ افتاده باشه، بنابراین اون زاویه‌ای که دوست دارید رو طراحی بکنید. من اینجا یکی از زوایای رو انتخاب میکنم و این کار رو انجام میدم. حدوداً اینجا دیگه دقت خیلی مهم نیست، چون قراره که بعداً سایه زدن رو انجام بدیم. این خطوط توی کار محو خواهند شد. کنار میذاریم و شروع میکنیم سایه زدن. روش چشمی در ابتدا خیلی وقت گیره، ولی وقتی تمرین کرده باشید بدونید که خطوط از کجاها عبور میکنن، جزئیات رو چطوری میتونید بدون نگاه کردن از طریق محل دید اضافه بکنید، نقاشی خیلی سریع میشه. این کار ممکنه کشیدن این نمکدون ساده اوایل برایتون شما نیم ساعت 1 ساعت طول بکشه، ولی بعدا متوجه میشید توی چند دقیقه میتونید طرح اولیه بکشید و بعد جزئیات رو بهش اضافه بکنید. خیلی خوشحالم باز یه قسمت دیگر رو نگاه کردید. تا قسمت بعد، خداحافظ.